اصلا این روزایی که میخوام روز ویدیو ضبط کنم نمیدونم چرا انقدر بی‌حوصله میشم. ولی نگران نباش، ویدیو خفن در میاد. بریم خیلی دارم حرف میزنم. برو شروع کن. یعنی چی؟ تو نگاش میکنم فکر میکنم یه جوجه کوچولو میپره بیرون. بچه آقا اول ویدیو این چیه داریم به بچه‌ها نشون میدیم؟ اونم که اصلا انگار خوشت اومده نه؟ ببین تقصیر من نیست دیگه، کاهنات این ویدیو رو اول فرستادن که من یه حرفو بزنم، بعد میگن دختر و نسبت به پسر رو بیشتر اذیت میشن. پسرا مظلومن، پسرا این تو بچه جیب جون داد این کار رو میکنه. با این همه سایت پورن بابا یعنی چی؟ چرا همه اینا جنسی منسیه؟ یا از ممس یا به خدا تقصیر من نیست، شانسه. همش تقصیر اون پوفیوزی که اینا واسم فرستاده، مرتی که حول. با این همه سایت پورن اگه اون نوده تو رو میخواد قدرشو بدون. به احسنت. به چه سوال قشنگ. اولین سوال اولین روز هفته. کیر حامد 14 سانته. اوزگل. ببین به کسی که این ویدیو رو درست کرده که کار نداره. حامدم که 4 سانته اونم کنار. اون کشی که اینو پرسیده کیه؟ به تو چه؟ الان مثلا مشکلت حل شد، الان میتونی غذا بخوری وقتی فهمیدی کی داره چند سانته؟ این وضعیت زشته، کثیف، مستحجنه. انگیزه‌ای برای ورزش کردن ندارم، دیگه انگیزه‌ای برای باشگاه رفتن ندارم. وای نه، خواهش میکنم فقط همین روند انگیزه نداشتن رو برو جلو. مثل این خارجیان نهیا داد بیداد کنه که اصلا به ایرانیان نمیخوره این سبک ویدیو. وای خفه شو. نکن، خواهش میکنم نکن. این در مورد داشتن انگیزه نیست، این در مورد داشتن نظمه. واسه کارهایی که دلت نمیخواد انجامشون بدی. بسه این واسه ما نیست، واسه اون بره. آره میدونم، قبول دارم ما خیلی قشنگه، ولی تا حالا خودتو تو آینه دیدی؟ گام شو. همه شام نیستی ازت. آفرین. قبل از آشنایی با BTS خیلی دوست داشتم قبل از اینکه گی بودی باهات رفیق میشدم، ولی از وقتی که با BTS آشنا شدی متاسفم واسه داداش. اینقدر آدم بی تربیتی هستی تو. با نه وایسا خفه شو، گسکش اونجوری نگاه نکن. من نمیدونم اون کسی که این ویدیو رو واسم میفرسته چه مشکلی با من داره و چه دشمنی. مشکل برات پیش آمده کسی که هم ترس کونه برو بچه یه خواهشی ازتون دارم، یعنی جدی انجام بدین این کار واسم. الان یه ویدیو میذارم، هر نتیجه‌ای که از این ویدیو گرفتید و خواهش میکنم کامنت کنید. اسمت نمیشه انگار. از اونجایی که مغز من خیلی سمیه و یه چیزی میگم که اینقدر استراک توشه، واسه همین به شما سپردم. کجایی تو؟ یه هفته از خونه نیستی. من رفته بودم مسافرت با چند بار بعد تکرار بکنم. آرام باش. با اجازه کی رفتی مسافرت؟ با اجازه خودم. من نیاز اجازه آدمو لازم ندارم عزیزم. من 18 سالمه، من خودم تصمیم میگیرم. یعنی ببین کسکم اونجا رو که واقعا نمیدونم تربیت چجوریه، اما اگر من اینجا بخوام با ننم اینجوری که این تخم سگ با ننش حرف بزنم این میشه. من نیاز اجازه آدمو لازم ندارم. هیچ وقت موفقیت و خوشبختی تو به دوستای صمیمیت نگی. بنده خداها یه هول کل میشن، نمیدونم دوستشون رو باید با تو ادامه بدن، دوستشون رو باید ادامه ندن. داد نزن، تنهایی جشن بگیر. ایول با رسم شیک. این یه بی پدر مادره که رفیق منه، اینم که خود اوزگلمم. این دو نفر یه چیزایی از هم میدونن. با موفقیتمو بهش نگم. خدایا شکر تره گشتن الهی شکر تره نعمتو دگره اومت کل کرد. علی نگهدارت خدایا شکر تره گشتن الهی شکر تره نعمتو دگره اومت کل کرد. علی نگهدارت
علی نگهدار. مشتری خوبمون آقا یوسف 2 تا آیفون 15 پرو مکس به رنگ بلک و نشال برای خودشون و دوست دختر محترمشون خرید. هنوز سمترم شد دوست دختر داری تو و واسه هم آیفون گرفتی. خدایا اگر آقا یوسف آفریدی که ما رو واقعا ریدی. Because اینها کسانی هستن که میخوان بین ما نفاق برپا کنن. به به وقت تغییرات بعد از 1 ماه. به به جلوم یه آلبوم پر از بچگی به 18 سالگی خودم فکر میکنم منطقیه. آره منطقی، ویدیوش هیچ چیز دردناکی نداره، ولی وقتی با زندگی خودم مقایسهش میکنم میبینم جلوم یه آلبوم پر از بچگی و توپ سرسره. یا عشق خیر یا حسین چیکار کردی؟ عمو پورنگ دیگه حتی عمو پورنگم؟ بله بهترین دوست پسر بگیر که تو رو نمیگیره. بهترین دوست دختر پاریا پر انرژی که اونم تو نیستی. بدترین خصوصیات دوست پسر خلصاصت بعد میگم ما پولکی نیستیم. بدترین خصوصیات دوست دختر چوسی باشه. آفرین دخترم. دیگه گو نخوری ها خودت شد. یعنی چی؟ سایر قاعدست سنبازی دارم از کجاش کس خودش شدی؟ آخه هبل یه بند سوتین؟ روشی برو باشه کنی 2 3 تولد مبارک انشالله 100 ساله بشی انشالله 120 ساله بشی. شیطان حافظ. همتون لاد نشون که سر ساعت چونم نیاز خدا رو شکر 2 تاشون که الان تو تصویرن. تموم شد دیگه. آره میتونی بری، ولی قبل اگه از این ویدیو و این سبک ویدیو خوشت اومد این ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن. یه کامنت تو انقدر روی انرژی من واسه ویدیوی بعدی تاثیر داره. اگه یه کامنت مثبت بهم بدی ویدیو بعدی رو میتره کن. اگه هیتر یه کامنت هیت بهم بدی ویدیو بعدی کیرم هم نیستی. تا ویدیو بعدی فعلا خدا